بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما بینندگان عزیز و محبوب. سپاسگزارم از اینکه خداوند دوباره این فرصت فراهم کرد که تونستیم در برنامه دیگه در کنار شما عزیزان باشیم. یک بیننده‌ای میگفت تو هر برنامه سپاسگزاری میکنی. گفتم برخی از اتفاقات، یعنی واقعا این اتفاقات خیر بدون توفیق الهی نیست. الان ببینید چند ماه خداوند توفیق سیمای صحابه، به ویژه حساسترین وقایع تاریخ در شهادت حضرت عثمان، به خدا خوب از ما گرفته. خب خیلی از شماها میگید کی ادامه پیدا میکنه، چگونه هست؟ امیدوارم این توفیق رو خدا بده که بشه من بنشینم و این ادامه بدم این مطالب رو. و اینم که هر بار که میشینم جلوی دوربین اینو توفیق الهی میدونم که پروردگار این فرصت رو فراهم کرده تا بتونیم بالاخره با هم لحظاتی رو باشیم و امیدوارم که این لحظات پر از خیر و رحمت و نیکی باشه. اما امروز در این ویژه برنامه میخوام به صحبت‌های مولانا عبدالحمید بخش دومش بپردازم. در بخش اول ایشون خب به مواردی اشاره کردن در مورد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و ارزش دیانت و وابستگی انسان به دین الهی و اینی که چگونه زندگی انسان میتونه زیبا بشه. اما در بخش دوم طبق معمول مواردی بود که میشه گفت به شرایط امروز مرتبط هست و خب ایشون سعی کرده به این موارد در برنامه ها همیشه بپردازه. در خطبه های خودش بحث منافع ملی مردم رو ایشون مطرح کرده. بحث اینی که بالاخره اولویت ها در مذاکره بعد مد نظر باشه. امریکا هم نگاه بکنه نیاد سر جریان اسرائیل و حمایت بیجا از اون بالاخره مذاکرات صلح رو ناکام بگذاره و این رو مواظب باشن که بالاخره منافع ملی ما نباید گره بخوره با یه سری از اتفاقاتی که در دنیا هست. و صحبت مولوی از جهتی خب قابل اهمیت، میشه نقدش کرد، بررسیش کرد، کیفیت ها رو دید. بعد ایشون مواردی در این ارتباطات میگه و بحث احساسات رو مطرح میکنه که نمیشه با شعار و با احساسات کاری انجام داد. خوبه که انسان عملگرا باشه و عملا درست در بگه بسنجه که چه باید انجام بده. اما یکی از موارد که ایشون بهش اشاره کرد بحث اهل سنت اهواز هست، به عبارتی استان خوزستان. حالا تنها خوزستان روش در بر نمیگیره، قسمتی از بوشهر رو هم در بر میگیره و سایر مهتدین ما رو در سراسر ایران هم در بر میگیره که ما 29 نفر از افراد معتمد و شناخته شده رو در محله کوت عبدالله بگمانم از کسانی که هدایت شده بودن الحمدلله و اهل سنت گرایش پیدا کرده بودن، خود دولت نظام دستگیر کرده. اونم در این شرایط بحرانی که وجود داره، صرف به خاطر اینکه تو تغییر آیین میدی باید این گونه برخوردها بشه و اون هم فشارهایی که روی اهل سنت متاسفانه هست. و ایشون خب مواردی در این مورد صحبت کرده که انشالله بهش خواهیم رسید و ضمن که اشاره میکنه به این که زندانیان سیاسی لازمش اینه که آزاد بشه. تا کی میخواین اینا رو تو زندان نگه دارید؟ و از اون طرف هم گفتگو با زندانیان سیاسی و هم گفتگو با اقوام و مذاهب ضروریه. بالاخره جمع کثیری از کشور رو اینها در بر گرفتن. و حالا مواردی رو همیشون در مورد پاکستان اشاره میکنه به خانم دکتر ماهرنگ بلوچ که براش حکم حبس ابد زدن و سایر کسانی که بالاخره فعالان مدنی هستن در اونجا به این موارد میپردازه. و از یکی از موارد خاصی هم که مولانا داره اشاره به این میکنه که بالاخره اگر معترضینی در بلوچستان هستن یا بالاخره مخالفین، مردم هستن دیگه، این سعی کنن که راه ها رو نبندن، شرایط شاهرگ های اقتصادی استان بسته نشه تا به مردم فشار کمتری بیاد. بالاخره شرایط اقتصادی از اون موقعیت جنگی، حالا صحبت های ایشون هست. و نکته آخری که ایشون داره اینه که بالاخره تعطیلات تابستانیه. خیلی از مدارس دینی این زمینه رو فراهم کردن برای کلاس های تابستونی و ایشون اشاره میکنه ما همین کار رو کردیم و امیدواریم خانواده ها همراهی کنن که بچه هاشون در این فرصت تابستان از اون چه که بالاخره هست بهره مند بشن. اما عزیزان، با توجه به این که مولانا عبدالحمید به ویژه در این چند سال اخیر میشه گفت به صورت پررنگ و اثرگذار
تلاش زیادی کرده که بتونه بالاخره در خطبه‌های جمعهش با توجه به اینکه انعکاس جهانی داره و بسیاری از خبرگزاری‌ها، بسیاری از کارشناسان بین‌المللی و دستاندرکاران و بالاخره سیاستمداران جهان براشون مهمه که از داخل کشور، اون هم از منبر نماز جمعه مسجد مکی زاهدان، چه پیامی به جهان القا میشه. اینی که دلم میخواد این بخشایی که از صحبت‌های مولانا عبدالحمید خدمتون ارائه میدیم با یه دقت بیشتری گوش بکنید، حالا تا هر قسمتی که بتونیم ما از این صحبت‌ها ارائه بدیم و این رو بدونید که به نوعی این نوع پیام و این نوع صحبت‌ها وقتی که با صراحت، اون هم در این شرایط سنگینی که در داخل کشور ما هست، به خارج از کشور داره انتقال پیدا میکنه، به جهان و فضاهای رسانه‌ای رو متأثر میکنه، میتونه حاوی پیام‌های مهمی باشه، حاوی دردها و نگاه‌های عموم مردم باشه در داخل ایران که بالاخره از زبان مولوی عبدالحمید بیرون میاد. این نکته رو هم فراموش نکنید که دیگران کسانی گفتن که برخی از اطراف مولانا عبدالحمید یا با نام مولوی عبدالحمید تلاش زیادی میکنن که بتونن بالاخره داستان آخر و توبره خودشون رو حفظ بکنن یا از نام مولانا سوء استفاده کنن در بخش‌های امنیتی یا جاها یا رسانه‌ها مطالبی رو ارائه بدن. این رو باید در نظر گرفت. مولانا الحمدلله صغیر نیست، انسان کبیریه، مطرح یکی از شخصیت‌های مطرح نه تنها ایران، جهان هست. اگر کسی هر نظری، هر حرفی رو داره در هر جایی میزنه، اون خودش هست. هیچ کس نماینده تاب الاختیار مولوی نیست و خب الحمدلله ایشون محجور معاذالله نیست، ایشون کسی نیست که دیگران بخوان براش حرف بزنن. و حتی نکته قابل تأمل اینه که اگرچه ایشون مشاوران متعدد در بخش‌های متعدد همراهی میکنن با ایشون، همون صحبت‌های خود ایشونه و بیان و دردهای مردم هست که بارها بهش اشاره کرده. پس اینی که متوجه باشید که هر کی گفت که جل جلاله نگید نام خدا. مولانا الحمدلله زنده است، الحمدلله سالم هست، خدا حفظ کنه ایشون رو، چشم حسودان رو کور بکنه، از بد و بلای دشمنان ایشون رو دور بداره و امیدواریم که ایشون حداقل بانی بشن برای ایجاد الفت و اتحاد در جامعه اهل سنت ایران، حالا حتی برای مردم ایران، چرا که تنها رهبری هست از رهبرانی که به عنوان رهبر سیاسی و مخالف این نظام شناخته میشه که هم در درون نظام بهش اعتماد دارن بسیاری از عناصر حکومت، چه از عناصر تندرو چه از عناصر اصلاح طلب، خیرخواهی ایشون رو فهمیدن و هم تمام اپوزیسیون از ایشون به خیر و نیکی یاد میکنن و مردم هم از ایشون به خیر و نیکی یاد میکنه. تا به حال یعنی برخلاف هر کسی که مخالفانی داشته و فلان، در مورد ایشون این چنین چیزی نیست. میشه گفت ایشون یک ستون یا نکته اتحادی بین همه مردم ایران هست الحمدلله. و خب از داخل هم صحبت میکنه، وابسته به صهیونیست و یا وابسته به جای دیگری هم نیست، یا وابسته بگیم به درون حکومت باشه. تاوانهای زیادی رو هم تا به حال مولوی یعنی تحمل کرده. ضمن پخش صحبت‌های ایشون این اشاره بکنم که اگر مطلبی دارید یا صحبتی دارید، لطفاً توی واتساپ یا توی یوتیوب بنویسید، چرا که میخوایم صحبت‌های مولانا رو گوش کنیم. مطلب شما رو نگاه میکنم، در صورت شرایط خاص اون پیام و جواب شما رو هم خواهم داد. خب از دقیقه 28 صحبت‌های مولانا رو با هم گوش میکنیم از خطبه امروز نماز جمعه ایشون. و داره هوا سرد میشه، اما خلاصه بکنم و چند تا مسائل در رابطه با مسائل روز داشتم که عرض کنم. و مسائل اولی نکته که در این مسائل به هر حال مثل گفتگوهای اخیر به نظر می آید، من میخوام اینها را عرض کنم و هدف جز خیرخواهی ندارم. و نگاه کنید این صحبتی که ایشون اشاره میکنه، من هدفی جز خیرخواهی ندارم، عملا این ثابت شده. زمانی که ایشون بحث مذاکره رو مطرح کرد، زمانی که ایشون خیلی از موارد مطرح میکرد، میتاختن این گروه های تندرو و افراد معلوم الحال در کانال های معلوم الحال.
به ایشون حمله میکردن. بعضی از این آخوندهای دوزاری هم میدیدی که موضع گیری میکنن. حالا تو فضای مجازی هم میبینیم که آخوند دلغک هایی پیدا میشن، حرفایی هم نسبت به ایشون به قول خودشون میخوان نقد بگیرن یا تمسخر بکنن. اما عملا دیدید که بالاخره مذاکره تنها راه بود و مواردی هم ایشون هر وقت اشاره کرده خب میبینید همون چیزی بوده که خواسته مردم بود، همون چیزی که عملا بهترین شرایط رو برای یک سرزمین فراهم میکنه. خب حالا بگید مولوی اینقدر بهش حمله کردید، آقا گفته مذاکره کنید، مولوی وابسته به این و اون. حالا خودتون رفتید مذاکره کردید، خودتون رفتید حالا افتخار میکنید به مذاکرتون. مولوی خیرخواهی کرده و الان هم انشالله بر امید ما اینی که بر اساس خیرخواهی این نظراتشو میگه. دنباله رو بشنویم. و اینه که این گفتگوها بسیار خوبه و ما طرفدار صلحیم و طرفدار گفتگویم و قرآن هم همینه فرموده و این جنه لسلم فجنالها هفته گذشته تلاوت کرد. و قول نکته ای که ایشون اشاره میکنه عملیه، واقعا در سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله اشاره شده و دقت درش هست. و قرآن وقتی داره میگه وقتی اونها آماده میشن برای صلح و مصالحه، تو هم با اینا وارد صلح و مصالحه بشو. اصلا در تفکر آسمانی که اسلام به عنوان تجلی پایان انبیاء علیهم السلام هست و برنامه همه بشریت تا پایان بالاخره عمر این زمین که دیگه تا کی خواهد بود، این سخن هست که دنبال جنگ طلبی و جنگ افروزی نباشی. اگر در جایی که امکان صلح هست، صفا هست، گفتگو هست، یه امر بسیار غیر منطقیه که کسی بخواد با خشونت و با جنگ و این موارد برخورد بکنه. و اگر واقعا کسانی که در درون این حکومت هستن، حالا اون بخش طیف اصلی بالاخره ستمگران و اینها همه رفتن، فرقه گرایان رفتن، رده های اول دومشون سومشون رفتن، این چند تایی موندن دیگه. بالاخره در شرایطی که من گفتم چند وقت پیش گفتم دیگه این نظام تمام شده و عملا خب بعد ببینیم چهره جدید این و این دگردیسی که پدید میاد در درون چگونه خواهد بود. اونها نیومدن گفتگو کنن، نیومدن مذاکره کنن، نیومدن خیرخواهی بکنن برای مردم، نتیجهش هم عاقبت شومی برای همه بود. و چه فرصتی اگر بالاخره شرایط این گونه رقم نمیخورد چه بسا نابودی های بدتری هم میداشتیم. حالا صحبت اینجا گوش میکنیم. دلیل نقل کردم که میفرماید اگر دشمن تمایل به پیشنهاد مصالحه و مذاکره را داد، این فرصت بدانید، این رد نکنید و روی این به نفع میدانم، به خیر میدانم برای همه منطقه. تنها ما نیستیم، منطقه کلن و ملت ایرانه و ملت های دیگران که زندگی میکنم به نفعشون هست گفتگو و مصالحه. و اما یک نکته این من خدمتتون اشاره کنم، همیشه این مطلب گفته شده، ما بارها گفتیم، مولوی هم گفته، میدونید پایان هر جنگی صلح و مصالحه است. حتی جنگ هایی که با اشغال یک سرزمین به پایان میرسه، باز بعد از مدتی میبینید همون که بود آخر بالاخره اون سرزمین آزاد میشه. بریتانیای کبیر 300-400 سال میشه گفت که از شرق تا غرب و شمال تا جنوب کره زمین رو تحت استعمار خودش داشت، استعمار پیر اصطلاحاً. چه شد؟ بالاخره یک جای دیگه تمام میشه همه اینها، استعمار و جنگ و اینا به پایان میرسه. پاکستان رو ببینید، هند رو ببینید، هرچند خوب عواقب تلخی بوده، شرق آسیا رو ببینید، در افریقا رو ببینید، در بسیار از کشورهای دیگه. تنها ایشون نبود، بریتانیای کبیر نبود، فرانسه بود، پرتغال بود، اسپانیا بود، ایتالیا بود، هر کدوم در وسع خودشون هر چه تونستن استعمار کردن، سرزمین ها رو اشغال کردن و تحت عنوان این که بالاخره اهدافی داشتن معادن و ثروت های اونها رو چپاول کردن. آخرش هم پایان رسید دیگه، یه لکه ننگ تاریخی و بعد هم هر کسی در جای خودش. پس پایان هر جنگی بالاخره صلحه. پس چه بهتر که همون ابتدا قبل از اینکه این جنگ رخ بده خردمندان بنشینن و جلوی جنگ و نفرت و غارت و کشتار و تخریب و بدبختی و آوارگی و فساد و تباهی که به دنبال اون میاد رو بگیرن. بله. نکته که من احساس میکنم که
اگر این رعایت میشد بهترین مسائل بود. و او اینه که وقتی دو کشور با هم گفتگو میکنه، الان گفتگوی ایران و امریکا است، مهمترین منافع در اینجا و مهمترین رسالت در این گفتگو و مسئولیت در این گفتگو آنه که منافع دو ملت رعایت بشه و هم منافع ملت ایران، مردم ایران در اولویت اوله و اصل بالاخره منافع ملی ما هست و منافع ملی ما مقدم از هر منافع ملت‌های دیگر و مناطق دیگر هست. و همانطور امریکایی ها که گفتگو دارن باید روی منافع خود فکر کنن. به نظر ما اگر امریکایی ها مثلا یک کشور دیگری را مثل اسرائیل خط قرمز خودشون قرار بدن، این بالاخره کار به نفع نیست، به خیر نیست. باید فکر کنم برای ملت امریکا که منافع ملی امریکا برای مسئولان و دولت امریکا مهمه و این هم از لحاظ عرف نگاه کنید و هم از لحاظ ابعاد دیگر که نگاه کنید همینه. ببینید نکته جالبی رو مولوی اشاره کرد، میگم با زبانی ساده و بی تکلف اشاره به یک مسئله جهانی کرد و یک واقعی که نه تنها بحث نیروهای نیابتی حکومت ایران هست بلکه بحث خود امریکا هست. اگر امریکا میخواد به عنوان بزرگترین قدرت اقتصادی و نظامی و سیاسی دنیا باقی بمونه، نباید منافع خودش رو در سبد قربانی شدن این قرار بده که برای حفظ دولت اسرائیل یا اهداف شوم دولت اسرائیل بالاخره گروه‌های تندرو و فرقه‌گرا میان حاکم میشن مثل نتانیاهو و بگه آقا این خط قرمز منه. این چه میشه؟ سازمان ملل مقابلش میستن، کشورهای مسلمان مقابلش قرار میگیرن، از اون ور کشورهای اروپایی، اونایی که بالاخره هنوز قانون هست، هنوز حق شهروندی رو رعایت میکنن، حق انسانیت. خیلی ها میبینید ایتالیا، اسپانیا الان در سطح دنیا نسبت به اسرائیل نگاهی دیگه وجود داره و دادگاه‌های بین المللی کیفری اینا همه علیه نتانیاهو و تیم اون اعلام جرم جنایت کردن و ایشون عملا تحت تعقیبه. حالا دولت امریکا بخواد بگه آقا در مذاکرات خط قرمز من اسرائیله، ممکنه زورش برسه کارهایی بکنه، اما در نهایت این به مصلحت اون نیست. در نهایت جز آسیب چیزی دیگری براش باقی نمیذاره. همین میتونه برای حکومت به اصطلاح جمهوری اسلامی ایران باشه یا برای هر سرزمین حکومت دیگه‌ای که منافع خودش و مردم خودش رو قربانی فدای دیگران بکنه. ممکنه برخی میگن آقا خب این نیرو اسرائیل نیرو نیابتی امریکاست، اما این نیرو نیابتی هست که داره سیاست امریکا، قدرت امریکا، تجارت امریکا و کاخ سفید رو میخواد مدیریت کنه و میخواد از طریق نفوذ در لابی هایی که داره در امریکا و سایر کشورهای دیگه بتونه به اهداف جنگ طلبانه خودش در دنیا و نقض حقوق بشر ادامه بده، تا جایی که امروز به عنوان یکی از بزرگترین جنایتکاران جنگی شناخته میشه اسرائیل. پس این دیگه از نیروی نیابتی امریکا خارج شده. در این گفتگوهایی هم که در این مدت بین ترامپ و نتانیاهو بالاخره گروه‌های افراطی که در اسرائیل وجود داشت، ما متوجه شدید که اینها دنبال این نیستن که منافع امریکا براشون حفظ بشه، دنبال اهداف جنگ طلبانه خودشونو مثل نیروهای داخلی افراطی در اون حکومت ایران همون اهداف آخر زمانی خودشون هستن و این یه مسئله خیلی یعنی عجیب و غریبیه. حتی علت اختلاف در اپوزیسیون ایران همین اسرائیل بودن. بخشای حالا اون آقای فخرآور میگه یکی از وزرای دولت اسرائیل که حالا منظورش رئیس موساد بود یا وزیر اطلاعات اسرائیل بود. من میگم نه، خود نتانیاهو برای ایجاد اختلاف در اپوزیسیون و بین مردم ایران و اهداف شومی که داشت داستان رضا پهلوی رو علم کردن. در ضمن گروه‌های دیگر هم دارن حمایت میکنن برای اهداف شومی که در آینده هست و خب مولوی خیلی صریح داره به این مسئله اشاره کرده. لحاظا و همینطور مسئولان کشور ما که در این گفتگوها شرکت دارن و گفتگو میکنن
و منافع ملی ما را. یا کنید دقیقاً مولوی همون گونه که بحث امریکا رو مطرح میکرد این بحث ایران هم هست. برای هر کشوری دیگه قدم و اولویت اول منافع ملی یک سرزمینه، منافع مردم یک سرزمینه. چرا که انسانهایی که در یک سرزمین زندگی میکنن در واقع ثروت، قدرت و پتانسیل واقعی اون کشور هستن. اگر ایران ارزشی میخواد داشته باشه به مردم ایران هست، به کسانی که در این سرزمین زندگی میکنن، به کسانی که دارن این سرزمین رو بالاخره در مسیر چرخ اقتصاد و سیاست و تمدن و فلان اون رو به حرکت در آوردن و آینده این سرزمین رو دارن تضمین میکنن. خب اولین عنصری که در یک سرزمین هست نیروی انسانی و پتانسیلی که در اون قرار گرفته و هرچه هست در واقع در خدمت انسان هست. خب نکته رو فراموش نکنید، اگر اقتصاد هست، اگر دولت هست، اگر کشاورزی هست، اگر چه هست، صنعت، در واقع برای خدمت به انسان، انسانهایی که در این سه کشور زندگی میکنن. هیچ کشوری نمیاد منافع خودش رو به خاطر دیگران به خطر بندازه، اینو فراموش نکنید، مگر دیگه انسانهای ابلهی باشن. اینو در مورد ایران هم ایشون اشاره میکنه که با هم بشنویم. به جای اینکه بالاخره منافع ما و امریکایی ها گره بخوره به اسرائیل و گره بخوره به مردم لبنان و این بالاخره اینها این درست نمیدانم بنده اینا. بالاخره اصل و اولویت منافع خود ملته و این گره نخوره زندگی مردم ایران به هیچ کشور دیگه، هر کشوری باشه. و به هر حال ما وظیفه داریم که از حقوق مظلوم دفاع کنیم و از حقوق لبنانی ها، حقوق لبنان، مردم لبنان دفاع کنن. اگر امریکایی هم از کشور دیگری دفاع میکنن دفاع کنن، ولی اینا را خط قرمز و بگن که باید حتما این بشه و الا نمیشه و این گره زدنه و این با اون منافع ملی ما همخوانی نداره کشور ما. بالاخره ملتی نیازی داره. الان ما در سخت‌ترین شرایط مردم ایران زندگی میکنن و بسیار شرایط زندگی اقتصادی بده برای مردم ایران، تورم و بدبختی بیداد میکنه و مردم ماندن توی زندگیشون با بس روبرو هستن و لحاظا اولویت اول خود مردم ایرانن و برای امریکا باید خودشون باشن و نه دیگر. ببینید نکته‌ای که داره مولوی اشاره میکنه، یه دفعه به حاشیه سخنش دقت کنید. مولوی از بحث اولویت مطرح کرد، اولویت یک سرزمین، یه دفعه اومد به شرایط داخلی ایران اشاره کرد، شرایطی که خیلی امروز نمیخوان بهش بپردازن. ما تماس هایی که در این 2-3 هفته داریم دقیقاً تایید سخنان مولانا عبدالحمیده. گرانی بیش از حد کالاها، کمبود برخی از کالاها در سراسر کشور، احتکار برخی از کالاهای مورد نیاز مردم. حالا جدا از گرانی و احتکار و کمبود، سرگردانی مردمه، بیکاری، تعطیل شدن کارخانه‌ها و بسیاری از شرکت‌های اقتصادی هست. صحبت از چند میلیون فلج شدن تجارت‌های الکترونیکی و موارد دیگه بودی که رخ داده. بدهکارانی که نتونستن بدهکاریشون رو بدن، تجاری که کالاهاشون نه صادر شده نه وارد شده و روی کشتی‌ها مونده و شرایط بدی که در کشور مردم دارن، سرگردون شدن، پای تلویزیونا میشینن، پای یه مش انسان‌هایی که خیلی‌هاشون، البته من نمیگم خیلی‌هاشون، ولی انسان‌های ناآگاه هم، فقط هارت و هورت میکنن. طرف مثلا در تا دیروز نوکر روحانی بوده، امروز شده در فلان رسانه نشنال فلان مثلا صهیونیستی، 1000 تا یه تا که دروغ میگه. وقتی صحبتاشو کنار هم میذاری میبینید با اون عینک‌ها، با اون قیافه‌های عجق وجقی که با پول‌های خدا میدونه از کجا نامشروع به دست خیلی از این رسانه‌ها رسیده، و مردم رو سرگردان‌تر کردن، مردم رو گیج‌تر کردن. خب ابهام‌های متعدد وجود داره در درون خود حکومت هم. نتونستن هنوز برای مردم یه حس اعتماد ایجاد کنن. خب یک تعدادی میگن ما هستیم،
بقیه مردم چیه؟ کسبه، بازار، کارگر، معلم، دانش آموز. واقعا این حالت هست و مطلبی که مولوی داره میگه یه امر واقعیه تو این سرزمین. ممکنه بدتر از این هم بشه اوضاع و ممکنه بالاخره شاید این تیم جدیدی که میخواد قدرت به دست بگیره میگم تغییراتی ایجاد بکنن و شرایط ایران تغییر بکنه. امیدواریم که شرایط به سمت خوبی بره و دنیا همین رو بفهمه و دیگران هم بفهمن که مردم و ایران میخواد تغییر بکنه و امیدواریم رسانه هایی که عناصر فاسد و تبهکاری در اون قرار گرفتن که خیلی هاشون اتفاقا پسمانده های سیستم های اطلاعاتی به اصطلاح جمهوری اسلامی هستند یا سپاه هستند که میفهمید تعفن اونها و رفتارهای اونها رو. من اگه بخوام الان اسمشون رو ببرم چون نمیخوام وارد این مبحث بشم، علاقه ایم تو این مباحث دیگه ندارم، ولی با شناختی که از بسیار از این افراد دارم که چگونه مثل مارمولک از جاهای متعدد خودشونو به جاهای دیگران رسوندن، یکی یوتیوبشون میخواد فعال بکنه، یکی فلان، کاسه های داغتر از آش و کاتولیکتر از پاپ و دیگه نمیشه چه حرفی زد. انسان های منفور که سخنشون جز نفرت، جز پریشانی، جز غم و اندوه، جز نگرانی برای مردم چیزی دیگری به بار نمیاره. دنیا هم اتفاقا این عناصر رو میشناسن، سیستم های امنیتی دنیا هم این عناصر فاسد که خودشونو در رنگ و لعابهای متعدد جلوه میدن میشناسن. اینو فقط نمیخوام وارد بگم تو این ماجرا بشم، خودتون کلاهتون رو قاضی کنید. اگر حافظتون ضعیفه برید به یوتیوب ها، فضای اجتماعی نگاه کنید، میتونید از کسایی که حافظشون قویه بگید آقای فلانی که تا 10 بار 10 جور حرف زده، 100 جور حرف زده و 100 جور حرفای خودشون انکار میکنن. اینها یه مش کلاشانی هستن، اتفاقا همون جوری که فلاحی گفت وزیر اطلاعات و اون صالحی وزیر اطلاعات، اینا همه صادراتی هستن اکثریت، هیچ شکی در این نکنید. درسته شهروندی امریکا و انگلیس و فلان رو گرفتن، اما میگم هر چیزی رو از خروجیشون بشناسید. خروجی اینها ایجاد نفرت و تفرقه و بدی و اختلاف و خیلی مسائل دیگه است. صحبت مولانا رو روش کنیم که خیلی مهمتره. مسئله خودشون حل کنن. ایران و امریکا با هم روابط ہے، بالاخره دیپلماسی برقرار کنن، مسئله اسرائیل حل کنن و مسئله لبنان حل کنن، فلسطین حل کنن و اینها را بهتر میتوانند که این مسائل منطقه، چون این مسائل منطقه حل نشود مشکلات باز باقی. کل مردم خاورمیانه باید مشکلاتشون حل بشه و همه باید مناسب است و که همه به هر حال همت کنند و به هر حال روی مسئله خاورمیانه مشارکت کنند، حل خاورمیانه و حقوق همه، حقوق فلسطینی ها و حقوق همه کشورها، همه لبنانی ها، حقوق اسرائیل و تمام کسانی که حقوق دارند اینجا همه. نگاه کنید نکته‌ای که داره مولوی اشاره میکنه، حالا بذارید تموم بشه میگم من. هیچ کسی رو نمیشه گفت که این حق نداره، حقوقشون میتونن مراعات کنن و حل کنن مسائل. جنگ تا کی و اختلاف تا کی و چرا خاورمیانه در جنگ بسوزه و مشکلات درست بشه، در حالی که خاورمیانه یک مراکز مهم است و منافع همه دنیا اینجا گره خورده و وابسته است و بالاخره مرکز مهم تجاری و اقتصادی هست و بالاخره یک فصل نوین و شرایط جدید قرار داریم و در این شرایط باید نحو صحیح عمل بشه. نگاه کنید مولوی بحثی رو که در مورد حقوق همه کشورها و مردم در خاورمیانه و در سطح جهان اشاره میکنه، این یه مطلب کلیدیه. اما تا زمانی که جرثومه فسادی و سرطانی در قلب جهان بشری که همین صهیونیست‌ها هستن وجود دارن و اینها مهار نشن، شما هرگز امنیت و صلح رو نخواهید دید. دهه هاست بحث استقلال مردم فلسطین مطرح است، حتی با وجودی که اگه شما به نقشه نگاه کنید پاره پاره شدن اینها. تمام تلاش کشور عربستان سعودی، کشورهای عربی برای اینکه آقا یک کشور مستقل به نام فلسطین شناسایی میشه و حق سرزمینی که مال خودشون بوده حالا اینها گرفتن و خب طبیعیه که صهیونیست‌ها اجازه اینو نمیدن.
تحلیل های سیاسی هم اینو نشون میده. زمانی که تمام جهان اسلام علیه دولت فرقه گرای اسرائیل متحد شده بود و برای انتقام جنگ 6 روزه خودش رو آماده میکرد و قدرت خودش رو داشت به صورت یک پارچه متمرکز میکرد، یه دفعه میبینید در این جریان یه دفعه انقلابی در ایران صورت میگیره و این انقلاب یه دفعه مدیریت میشه و به دست فرقه گرایانی میفته که خروجیش قدرت اسرائیله. مثل که زمانی دوستی داشتیم میگو روزی که احمدی نژاد در مورد هولوکاست صحبت کرد، من اون روز گفتم این احمدی نژاد از صهیونیستای اسرائیل هست، از نیروهایی هستش که داره برای اسرائیل کار میکنه، موساد. میگه همه گفتن تو چرا این حرف رو میزنی؟ گفت این برای اینی که مظلوم نمایی اسرائیل بیشتر بشه و به اهدافش برسه. عملا شکلگیری حکومتی در ایران توسط آیت الله، هرچند که میگفتن ما مدعی حمایت از فلسطینی و سرزمین اسلامی و ام القری اسلامی، خروجیش وحشت ایجاد کرد. تمامی کشورهای اسلامی از ترس اینها رفتن در بالاخره برابر در کنار اسرائیل به صلح و دوستی رسیدن که طرح ابراهیم هم که میبینید راه میندازه مثلا ترامپ برای همین. خیلی ها میگن پایان پرونده این به اصطلاح جمهوری اسلامی اگه به آخر نرسیده برای اینی که اهداف اسرائیل این اجازه نمیده و برخی اصلا معتقدن این سناریوها همه مال همین جریانه و داستانی که مولوی میگه بله هر کسی باید به حق و حقوقش برسه. الان در هندوستان کشوری که دموکراسی فلان مودی داره چیکار میکنه؟ در ایالت پراتش داره چه برای ایالت چیز میکنه؟ علیه بنگلادشی مهاجر، مسلمانان مهاجر داره ایجاد میکنه و چه اتفاقاتی که داره میفته و مسلمانان چقدر در هند تحت فشار، در میانمار به همین صورت، در ایغور در چین به همین صورت. ما در بسیاری از جاهای دنیا هم همین مشکلات داریم، تنها فلسطین هم نیست. ولی متاسفانه همیشه کمپانی‌های بزرگ اقتصادی، قدرت‌های برتر در جهان، مافیای پنهانی که ما نمیدونیم پشت سر اون چیه و از همه مهمتر صهیونیست‌هایی که در این صحنه هستن، خب اجازه نمیدن که حق به حقوقی برسه. و داستان این نظام به اصطلاح جمهوری اسلامی هم در همین اهداف بوده و آینده بسیاری از این پرده ها خواهد افتاد و دست ها روشن خواهد شد. ولی خب طبیعیه که چون میگم در یک مثل داستان یک نمایشنامه ای هست و بالاخره که اون دستاندرکارانی که این دارن این نمایشنامه یا این فیلم رو مدیریت میکنن و سناریویی رو ریختن، به گونه ایه که میخوان بینندگان و مردم رو به سمتی که خودشون میخوان هدایت بشه. اما اگه شما خروجی جریان رو نگاه کنید داستان متفاوته و دنیا به صلح و صفا نخواهد رسید مگر اینکه کمپانی‌های بزرگ اقتصادی که به دنبال دوشیدن مردم هستن، که در اون گزارش خانم آلبانزه هم داشتیم که اینها یکی از مجرمان در جریان غزه هستند و جنگ‌ها، گفتم حتی شرکت کاتل پیرال خیلی عجیب تو گزارش ایشون هست و شرکت‌های دیگه، و طرفی داستان صهیونیسم بالاخره در دنیا باید بیگونه حل بشه. یعنی اصلا کسی نمیگه که اینا از بین برن، ولی خب بذارن دیگران هم زندگی بکنن. حالا خیلی عجیب هستن، میگم پیچیدگی خیلی زیاده. دیروز یک از دوستان میگفت برای من هیچی عجیب نیست که فردا ببینید همه اینا توی سناریو بازی کردن، توی یک برنامه بزرگ برای یک اهداف ویژه. خب طبیعی خیلی از نیروهاشون هم از دست خواهند داد. و میگفت شما اگه داستان مولانا اون وزیر جهود رو بخونید دقیقاً همینه که اون وزیر برای ایجاد اختلاف، تفرقه و نابودی نصارا در اون موقع خودشو به چه بلایی سر در آورده، گوش و دستش و فلان و پاشو بریدند و بعدش هم خودکشی کرد تا به اهدافش برسه که اگه اون لازم شد بازم داستان روزی خدمتون ارائه خواهم داد. صحبت ها رو گوش کنیم. و مسئله دیگری که خواستم عرض کنم همینه که مسئله مردم اهواز هست که اهوازی ها به هر حال همهش شکایت دارند و فشار آنجا زیاده و مخصوصا اهل سنت اونجا شکایت دارند که به هر حال آزادی لازم را به اونها که آزادی قانونی بهره‌مند نیستند و حق و حقوق کامل بهره‌مند نیستند و مشکلات دارند و
من اینجا یک عرضی داشتم، هم صحبتی داشتم. خب نگاه کنید، نکته ایدی که مولوی گفت دقیقاً داره اون دمل چرکینی که در یکی از مناطق سنی نشین ایران که البته میشه گفت در گذشته این مناطق همه سنی بودن، بالاخره بعد از صفویه این تغییر تحول ایجاد شده. برخی از قبایل عرب منطقه اهواز اینها هنوزم سنی هستن، ریشه دار، اما اکثریت اهل سنت امروز در اهواز یا همین خوزستان که به اصطلاح حالا اسمها تغییر کرده، وگرنه اسم این منطقه قبلا بوده عربستان ایران. خیلی ناراحت میشن آقا چرا این حرفو داری میزنی، عربستان ایران چیه؟ و اسمش این بوده. اون سرزمینی که ما امروز به نام عربستان میشناسیم المملکت العربیه السعودیه، به نام المملکه میشناسن، مملکت سعودی. در فارسی ما به اشتباه ما گفتن عربستان، در واقع همین سرزمین اهواز ایران ما بوده، مثل قهستان ما، مثل خیلی جاهای دیگه که بالاخره اسمها تغییر کرده. حالا بماند که اتفاقی در این 100 سال گذشته افتاده، ولی از سال 1379-80 بعد از مناظرات المستقله بین شیعه و سنی، در اون زمان به نام لیالی تراویح بود که یکی از عناصر برجسته این مناظرات آقای دکتر عبدالرحیم ملازاده بود که هرگز نمیشه خدمات ایشون رو نه تنها به جامعه اهل سنت موحدان ایران بلکه به جامعه اهل سنت دنیا فراموش کرد. در اون مناظرات، در اون گفتگوها که امیدوارم یه روزی ترجمه قرار بشه، ترجمه شده، ظاهرا نمیدونم چی کار شده، دوبله شده، اینها در یوتیوب حداقل قرار میگیره استفاده بشه، داستانش هم هنوز برای ما روشن نیست. ولی در اون مناظرات و گفتگوها که در شبهای رمضان بود به نام لیالی تراویح 20-21 روز ادامه پیدا کرد که گاهی 2-3 ساعت این مناظرات صورت میگرفت. شخص بود به نام آقای هاشمی که از تونس بود و ایشون این شبکه المستقله رو داشت. ترکون این شبکه المستقله با این گفتگوی مناظراتی که بین علمای شیعه و سنی، به ویژه گفتم آقای دکتر ملازاده به عنوان یک اهل سنت ایرانی و بلوچ تونست پرقدرت خودشو نشون بده. آقای عثمان خمیس بود و سایرین بودن، از اون ورم اینا تیجانی را آوردن و اواخر قزوینی را آوردن که بلد نبود صحبت کنه که گنده همه چیشو در آورد. ولی در سالهای 79-80 ما شاهد رشد جمعیت گسترده‌ای از اهل سنت در سرزمین اهواز هستیم یا عربستان ایران بگیم. چرا این کلمات حذف بشه؟ چرا مثل که بلوچستان، مکران، شافران، از اسمهای تاریخی این سرزمین هست. بعضی از همین اسمها ناراحتن. من به خاطر چی؟ به خاطر بردگیشونه. چون برده یک فکر و اندیشن دیگه، از اسمم نبری، اسم مردمم نبری. جالبه که برخی از آمارها بالای 20,000 نفر در اون رمضان در این منطقه اهواز سنی شدن. تعداد زیادی از اونها رو، حدود 20 نفر از اینها رو خود ما ملاقات کردیم، از رهبرانشون اومدن، بالاخره زاهدان، بعدها چابهار اومدن، من اینها رو دیدم. بسیاری از کتاب‌های خودمون حتی به اینها هدیه کردیم، چیزی که در اختیارمون بود، ما که پول و توان دیگه نداشتیم، چون عربی میفهمیدن و اون مناظرات تونست به راحتی این طلسم خیالی و دروغین و پوشالی و سحرگونه آخوندها رو بشکنه. خب الحمدلله رو به اهل سنت آوردن. امروز سخن در اینی که 70-80% عرب ها که در این منطقه اهواز هستن که ساکنین اصلی این منطقه اهل سنت شدن، جدا حتی از لورها ما داریم در اون منطقه، ولی قبایل عربی اکثرا اهل سنت شدن. اکثرا. یعنی یکی از دوستان میگفت دیگه تو خانواده‌های ما اگه چند نفری مونده باشن که با حکومت سر کار دارن. و جالبه که شمخانی در این اواخر به اینها بالاخره گفته بود که شما مسئله عربیتتون من حفظ میکنم فلان، اما همراه نشید در تظاهرات فلان، بهتون کار نداریم. ولی الان شروع کردن به دستگیری دوباره به نوکیشان اهل سنت در اهواز. خب نمیتونن همه که میگیرن افراد فعال شناخته شده تو محله کوت عبدالله و جاهای دیگه که آمار دستگیری ها رو ما داریم، افراد شناخته شده محترم و انسانهای مدنی خوشرفتار و قابل اعتماد رو دستگیر میکنن و تهدید میکنن. این نکته‌ایه که متاسفانه مردم این سرزمین باهاش مواجهن و چه خوب اهل سنت ایران و مردم ایران بدونن این منطقه مظلومه. ظلم زیادی بر این منطقه رفته در مخصوصا 100 خورده ای سال گذشته. حتی قبلش هم استعمار تو این منطقه این سرزمین رو به حال خودش رها نکرده، چه از کشتار
این هموطنان عرب خودمون و انداختن جسدهای اونها در کارونی که اون زمان پر کوسه بود، چه در 8 سال جنگی که اینها سپر اصلی بلاها و سختی ها بودن، چه بعد از اینی که بالاخره حالا اینها به سوی اهل سنت اومدن و چه رنجهایی رو میکشن و بالاخره شهروندان اصیل ایرانی هستند. بهتون میگم اینا عرب‌های مهاجر هم نیستن. میدونید که دیگه این منطقه همه عرب‌هایی داره ریشه های تاریخی 2-3 هزار ساله هن. اصلا مدائن پایتخت ساسانیان در 10 کیلومتری بغداده و جنگ هایی که رخ داده و فتوحاتی که شد شوشتر اینا همه عرب بودن، اصلا زبان همدیگر رو میفهمیدن و خب نیروهای ساسانی در واقع بخش‌های از این سرزمین عربی رو در جنگ‌های متعدد اشغال کرده بودن. خب الان جزء سرزمین ایرانن. خب نمیشه که اینا بگیم آقا شما بعد برید. اصلا ایرانی نبودن، اصلا میگیم از جای دیگه اومده بودن، دارن توی سرزمین نسل‌قرن‌ها زندگی میکنن. یه مقداری عقل و شعور چیز خوبیه کسی داشته باشه که این حکومت متاسفانه نداره، ولی صحبت‌های مولانا رو دنبالش رو گوش میکنید. داشتم و اونه که ما باید در کشورمان کوشش بکنیم که یک فصل جدیدی باز بشه. و من شنیدم که گفتن که دیگه مرگ بر امریکا در ایران ممنوع هست از این به بعد. و از این خوشحال شدم. اصلا این کلمه مرگ کلمه ناصحیحه. ما چه حقی داریم به دیگران مرگ بگیم؟ ما به دشمنانمون هم نمیتونیم مرگ بگیم. در دعاهای پیامبر هست وقتی خدا میگه لیس لک من الامر شیئا، و ما برای هدایت و دوستی و محبت و خیرخواهی داریم زندگی میکنیم. ما برای یک ملتی رو بگیم بمیرن که چی بشه؟ اینا عباس با این فرهنگ صفویت روافض در ایران شکل گرفته بود با لعنت و مرگ و نفرین بر اهل سنت. خب حالا همین فرهنگ رو با ترکیبی از تفکرات کمونیستی متاسفانه و سوسیالیستی که حالا در موقع کمونیستی من بیشتر بگم و تفکر استالین و لنین اینها که امپریالیسم رو بعد نابود بشه و تفکرات این همین آوردن تو این جریان. حالا جالب اینه که اول انقلاب میگفتن مرگ بر آمریکا و مرگ بر روسیه و مرگ بر چین و مرگ بر انگلیس و فرانسه و ایکس و ایگره. اصلا این تفکر مرگ بر ضد ولایت فقیه، یعنی هر کسی که مخالف جریان اینا باید بمیره. خب مولوی میگه من خوشحالم، یه واقعیتیه، قدم خیلی مهمیه که این گاوها برداشته بشه و مردم به این نکته برسن ما حق نداریم برای کسی درخواست مرگ بکنیم. ما چه کاریم تو این دنیا؟ کی بتونه این اجازه رو داده نفرت پراکنی بکنید؟ بدی میاره. کسی باد بکاره طوفان درو میکنه. مرگ میاره. نتیجهش هم همین بدبختیه که بر این سرزمین اومد افتاده که خدا میدونه که اگر طاعون در این سرزمین فراگیر میشد به صورت گسترده خونه به خونه، شاید اینقدر پریشانی توی سرزمین نبود. چون که هویت مردم از بین رفت. گروه‌های سلطنت طلب هم اگه نگاه کنید با همین تفکرم مرگ بر سه فلان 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 اون خانم آقای پهلوی نشون میده نفرت در انسان‌هایی که با این نفرت بزرگ میشن، با این اندیشه هستن. میبینید کلیپاشون چی میبینید؟ اینها میخوان صلح بیارن، دوستی بیارن، محبت بیارن، آزادی بیارن. دنیا هم از این تفکر بدش میاد. متاسفانه وجود حکومتی مثل این حکومت آخوندها در ایران و مثل بسیار از این اپوزیسیون نماهایی که باز اینها را من اتفاقا بازوهای همین نظام حکومتی ایران میدونم که شواهد نشون میده چهره ما ایرانی ها رو چهره منفوری در دنیا کرده، که انسانهایی که فقط دنبال مرگ و نفرت و تباهی و حذف دیگرانن. تا کی؟ بله بشنویم صحبت مولانا رو. که ما جلوتر خیلی قبل من یادم هست توی دانشگاه یکی از دانشگاه‌های بزرگ تهران کنفرانسی بود و ما هم در حاضر بودیم و دعوتی کردن و من صحبتی اونجا کردم و اون صحبت من گفتم که حضرت رسول صلی الله علیه وسلم مرگ بر منافقین گفت، در حالی که تمام دور بر حضرت منافقا زیاد بودن، بسیار ضرر رسوندن. و نه مرگ بر مشرکین گفت و نه مرگ بر یهود گفت، نه مرگ بر نصارا گفت. و بالاخره ما ببینیم که آقای ما و رهنما و رهبر مهم ما حضرت رسول صلی الله علیه وسلم چگونه عمل کرده و گفته که این مرگ گفتن کار درستی نیست. که حرفی بود دیگه بارم گفته شده
که به هر حال مرگ بر هیچ ملتی نگیم و هیچ کشوری را مرگ نگیم و گرچه تعویل میکنم که منظور ما ملت نیست، ولی به هر حال این مرگ وقتی بگیم بری کشوری شامل ملت هم میشود وقتی هیچ کسی از نیت ما اطلاعی نداره و لحاظا این خیلی چیز خوبی است و ما باید این همه 70 و این 50 و ببخشید 47 سال گذشته است و از انقلاب و شعر اول باید بدیم، نه شرایط حالا فرق کرده. او مردمی که در روز زمانه بودن نیست حالا تکوتو که مانده و رهبران گذشته هم رفتن. ما در یک شرایط جدیدی هستیم. اگر ما شرایط درک نکنیم و شرایط ندانیم و با شرایط پیش نرویم این عقلانه نیست، منطقی نیست. با احساسات نمیشه کشورداری کرد، با احساسات نمیشه باید منافع ملی را حفظ کرد و با احساسات هم نمیشه حکومت ادامه داد و بالاخره احساسات بگذاریم، باب گفتگو را باز کنیم، همانطور که با بیرونی ها گفتگو میکنیم بین خودمون هم گفتگو باشه. یه فصل جدیدی در کشور ما، یک شرایط جدیدی در کشور ما حاکم باشه که میشینیم حقوق را رعایت کنیم و لحاظا این فشارها را از سطح کشور برداریم. و مخصوصا بعض قومیت ها هستند که شکایت خیلی دارن توی قسمت های مرزنشین کشوران و لحاظا این مردم خوزستان که هم همیشه از فشار شکایت دارن و بعد به ویژه اهل سنت اونجا که حنبلی هستن و اهل سنتن و اونها هم همیشه فشار روی زندگیشون بوده، آزادی ندادن به اونها و حساسیت روشون زیاد بوده و ما درخواست داریم هم از به حال دولت میخواهیم، از شورای امنیت کشور میخواهیم، وزیر محترم کشور که به هر حال به شرایط تغییر بدن برای اونها. آفرین. مولانا نیا کنید نکات جالبی رو اشاره کرد. حالا من پیام ها نگاه میکنم بعد صحبت مولانا رو میذارم و واقعا مسئله اهل سنت و عرب های اهواز رو باید جدی گرفت. میدونید 92% از سرمایه مردم ایران، از اون ثروتی که در این 100 سال گذشته، حداقل 107-10 سال گذشته در ایران مردم بهره مند شدن به عنوان یک کشور ثروتمند و نفتی، از همین منطقه اهوازه. این بی‌انصافی نیست که شاهرگ حیاتی ما در یک منطقه بخشی از خاک ایران باشه و مردم اونجا رو ما ایرانی ندونیم یا اونها رو تحت فشار قرار بدیم یا به خاطر عقیده و آرمانشون که اهل سنت هستن تحت فشار باشن. تا کی میخواد این اتفاق بیفته؟ و این صحبتی هم که مولانا کرد دقیقاً همینه که الان فصل جدیدیه. در این فصل جدید از این رفتارها پرهیز بشه. مطمئن باشید مردم هم پاسخ خواهند داد، به ویژه بعد از آبروریزی و فضاحتی که برای این صهیونیست‌ها و نیروهای اپوزیسیون وابسته به این صهیونیست‌ها فرق می‌کنه، رسانه‌های صهیونیستی و افرادی که با این صهیونیست‌ها در رسانه‌ها همکاری کردن، رسوایی اینها علنی شده و ریزش اینها در داخل ایران کاملا مشهود هست. به ویژه ما در این 3 هفته دیگه واضح این رو داریم. اپوزیسیون هم شکست خودش خورد به خاطر اینی که دست‌هایی بود نتونست خودش رو درک بکنه. حالا هر کسی میگه ما قدرت داریم، اینا بعد آینده اینو نشون میده، ولی الان در این فصل جدیدی که داره در ایران شکل میگیره و شکل گرفته عملا دیگه، و میگم من باورم نیست که دیگه این حکومت قبلی باشه و این آدمای قبلی درسته که تونستن خودشون رو نگه دارن برای مذاکره اومدن، اما تغییرات شروع خواهد شد، جدی هم خواهد بود و امیدوارم عاقل باشن، مثل اون جنایتکارانی نباشن که خون مردم رو ریختن که بعد از مرگشون مردم خوشحال شدن و این خب خیلی عجیب خواهد بود و اینی که امیدوارم یعنی این درک بشه و بیش از این ستم به مردم نشه و خب معلوم نیست در آینده باز چه اتفاقی بیفته. حالا اپوزیسیون شکل دیگری بگیره، آیا دنیا بخواد خودش چیزی شکل بده برای آینده ایران،
یا داخل اون دیگه بماند. یا کنید بیننده ای اینجا گفته من شعری رو گفتم، این شعر منو خطاب به شیعیان تو رو خدا بخونید، چند بار گفتم. نگاه کن، لافت از عشق حسین است و سرت برگردن است، عشق بازی سر به میدان وفا افکندن است، گر هواخواه حسینی ترک سر کن، چون حسین شرط این میدان به خون خیش بازی کردن است. میگه این شعر خطاب به کسایی گفتم شیعیانی که سنگ امام حسین رو به سینه میزنن اما عملکرد امام حسین رو ندارن. جزاکم الله خیرا گفته بار دوم شعر من نخوندیم. مولانا گفته جزاکم الله مولانا و با غیرت و صادق و ثابت قدم باشید. میگه من 73 سال سن دارم. دوره جنگ از طریق راه و ترابری با ماشین سنگین ما را زورکی فرستادن جبهه، رسیدیم اهواز، دیدیم که زنان عرب سیلندهای گاز رو بر روی سر دارن و در صف طولانی ایستاده بودن برای پر کردن کپسول گاز. یا عده دیگر از زنان عرب را دیدم چون چوب جمع می‌کردن تا آتشی روشن کنند و غذایشان رو بپزند. خیلی ناراحت شدم و با خودم فکر کردم چه ظلمی به اینها شده. در سرزمینی که مردمش بر روی چاه نفت خوابیدن، چرا باید این زندگیشون به عنوان یک بدبختی، به عنوان یک کرد بدبختی خودم و سرزمین یادم رفت و در افکار خودم درست من متوجه نمیشم، ولی خب یه واقعیتیه. مردمی که ثروت ایران از اونهاست با این وضعیت الان هم همینجوریه متاسفانه. بیننده ای عکس فرستاده. کاک ابراهیم اگر خاطرت باشه، بله من این چرا باز نمیشه این فایل، بالاخره من حد زدم عکس چیه. بله عکس با استاد طباطبایی، یادم میاد خدا حفظتون کنه. دیروزم کسی این عکس برام هم فرستاد، اون خاطره رو فراموش نمی‌کنم. خدا استاد طباطبایی رو حفظ بکنه. او ماشاءالله چقدر پیام صوتی فرستاده ایشون. ببینم چی گفته، متن نمی‌رسه اینا. سلام، شماره من رو کسی خاص بهش دادی ممنوع. من به کسی ندادم. بذار آخرین پیامو تا حداقل گوش کنم. بعد اون کسایی که به حضرت عمر همراه بودن صحابه بودن و یک صحابه تو نه اینطوری بزنم به تو دلم اینطوری آواز می آمد که حضرت حسینه و قدش هم بلند. خب ظاهرا ایشون خوابی رو دیده. من یه خواهشی از شما دارم، گفتم این باب خواب رو باز نکنید. کار آسونی نیست تعبیر خواب. فقط یه چیزی رو نکته‌ای بهتون بگم. میدونم همتون میرید بالاخره کتاب‌های تعبیر خواب رو نگاه میکنید. الانم که هوش مصنوعی هم میگه اومده به کمک در تعبیر خواب. معبرین خواب، متخصصین در تعبیر خواب میگن یک خواب دیدن. حالا خواب‌هایی هست بس عیناً اتفاق میفته، ولی گاهی خب تو مثلا میگه اون فرض کن عزیز مصر خب گاو دیده بود، گندم دیده بود، چه دیده بود، اینا تعبیر میشه. دریا تعبیری داره. میگن یک موردی خواب میبینید خب شما به احسن تعبیر کن. مار دیدی خب مار رو به پول تعبیر کن، به دشمن تعبیر نکن. و خیلی موارد دیگه هرچند پولم خودش اگر انسان نتونه مدیریت بکنه و لیاقت نداشته باشه کمتر از دشمن نیست که چه بسا بدتر باشه. معبرین میگن همیشه بین تعابیر خواب بهترینشون رو شما در نظر بگیرید. اینو مواظب باشید. بذارید ما باب تعبیر خواب باز نشه، درست هم نیست. این تخصص ویژه‌ای میخواد، ضمن اینکه اصلا ما برای خواب نیومدیم اینجا. حالا هر کسی خواب خودش رو میبینه. نه من شماره شما رو به کسی ندادم. این شماره از روزم خاموش بوده. این پیام گفته شما زنگ زدید، من شاید زنگ زدم ولی شما در دسترس نبودید. سلام، اگه خسته نباشید. این کلمات محترم و گرامی و استاد اینا رو دیگه برای ما بکار نبرید، راحت باش. مثل اون بیننده که دیروز گفته ابراهیم، من خیلی خوشم اومد. همین هم اضافیه، همون لیاقت، همین اسمم نداریم. خدا کمک کنه. اگه میشه درباره ارث پدری یکم توضیح بدید، چون میگن که ارث پدر تنها به پسران تعلق میگیره. چه کسی گفته تنها به پسران تعلق میگیره؟ دختران هم مثل پسران هستن، با این تفاوت که اگر دختران از پدر یک دوم پسران ارث میبرن. تازه زنان در بسیاری از مواقع در بحث علمی میراث شاید 3-4 مورد هست که دختران شاید نصف بگیرن و بیشتر مواقع
هم تراز ارث میگیرن، گاهی حتی بیشتر از مردان میگیرن. کی گفته اینجوریه؟ میگن چون شوهر کردن از ارث محرومن. هرگز و هرگز، هرگز و هرگز هیچ بچه‌ای از ارث محروم نمیشه. حتی پدری بگه من فرزندم عاق کردم، فقها اعتقاد دارن که نمیتونه این از ارث محروم بکنه. عزیزان این مد نظرتون باشه. بالاخره حقوقی هست. حالا داشتن این گوشی هم به این سبب دستم آخر یا تب کامپیوتری میشکردم یا خودم چیز هستم. میگه خواستم خبر وفات دوست شما که بنده در منزل ایشان شما رو ملاقات کردن به شما بدم. استاد مجید ریگی مدتی پیش، تقریبا 3 ماه پیش، بر اثر بیماری کبدی دار فانی رو وداع گفت. انا لله و انا الیه راجعون. من خبر نداشتم. ولی استاد مجید ریگی هم همکار ما بود، هم دوست ما بود و امیدوارم خبر حالا نادرست باشه، ترجمه هم کسی من نگفته. رنج‌های زیادی کشید و تکیه‌گاهی بود برای همه ما تو ایران، مخصوصا در زاهدان ماها که میرفتیم دیدن ایشون. خدا رحمت کنه، بهشت و نصیبش بکنه و از گناهانشون در بگذره. خیلی سال هاست با وجودی که ایشون دچار آزای نخایی بود، ماشاءالله مثل شیر و توانمند بود. خداوند کمک بکنه همه ماها رو. میگه ماشاءالله بسیار سخنان جالب و دلسوزانه، جزاکم الله، دعوتگر روشن و خدا کنه اینجوری باشه. ما نمیدونیم. الحمدلله از این آیین فاسد و زشت ما مبرا هستیم. حالا مدتی نکنید چیزایی خوب تو یوتیوب اومده دیگه. حالا صحبت ما خدا رحمت کنه استاد مجید ریگی رو، خدا رحمت کنه. سرنوشت هممون همینه دیگه و امیدوارم که جنت رو خدا نصیبش کرده باشه. میریم دیگه، هممون خواهیم رفت. مسیر زندگی راهیه که باید طی بشه. نیومدیم که اینجا بمونیم. یکی از مواردی که در مورد حضرت حسین من امروز فکر می‌کردم، شهادت ایشون، این بود که عزیزان به بالاترین نعمت شامل حضرت حسین شد، جدا از فضائلی که پیامبر صلی الله علیه و آله به ایشون گفته بود. اون نحوه شهادت ایشون، نحوه شهادت نزدیکان ایشون، آزادگی ایشون، مقاومت ایشون در برابر منکر تا پای خون خودش، نصیب هر کسی نمیشه. گفتم همه اجلمون مشخصه و چه خوبه که پایانمون مرگمون و زندگیمون که پایان داریم میذاریم، پایان زندگیمون که به مرگ میانجامه. چون مرگ هم خدا خلق کرده، خلق الموت و الحیات. مرگ هم جز مخلوقات خداست. مرگ با شهادت باشه. امام حسین خوشبخت شد و سعادتمند. ای کاش که ما هم لیاقت این سعادت رو داشته باشیم. مجددا اگر برادرمون مجید ریگی فوت کرده، استاد ریگی، تسلیت عرض میکنم از طرف خودم و طرف دوستانی که با ما هستن، عزیزانی که ایشون میشناسه، و به خانواده‌اش تسلیت میگم، به همه دوستان. امیدوارم خداوند انسان‌های نیکویی در مسیر ما قرار بده که فقدان این دوستان خوب رو بالاخره کمتر حس بکنیم. تا فرصت دیگه، برنامه دیگه، خدایا رو نگهدارتون باشه.